در داخل آشخانه حاجیان بازار سخاوتی دوشنبه که صاحبش مفتی تاجیکستان سید مکرم عبدالقادرزاده و یکی از نزدیکان او دانسته میشوند به مقدار مدهوش کننده اکستازی کشف و یا مصادره شده است. خوشنود رحمت‌اللهیف سخنگوی آژانسی مبارزه با گردش غیرقانونی مواد مخدر تاجیکستان روز 21 دکبر به رادیوی آزادی گفته است این بزرگترین مقدار حبه‌های اکستازی است که در سال 2015 در حدود تاجیکستان مصادره شده است. جناب رحمت‌اللهیف گفت کارمندان زودعمل آژانسی با آشکار شدن نفر حبه فروش روز جمعه گذشته او را در داخل آشخانه حاجیان بازار سخاوت هنگام فروش مواد مخدر بازداشت کردند. به خاطر خلل نیفتادن به جریان تفتیشات و برای آشکار کردن همکاران افراد بازداشت شده نام و نسب او افشا نشده است. به گفته رحمت‌اللهیف کارمندان این نهاد خود را همچون خریدار حبه‌های اکستازی معرفی نموده یک مرد 46 ساله از ناحیه رودکی را با بارخالطه حامل 3587 حب اکستازی را در آشخانه حاجیان بازداشت کردند. بعدا مقامات در منزل زیستی حبه فروش از داخل ماشینی درزدوزی قریب 2000 حب دیگر دریافت کردند. ساکنین ناحیه رودکی قصد داشته است این مقدار زیادی حبه‌های اکستازی را در دیسکوتک‌ها و مؤسسه‌های دلخوشی پایتخت به سودا زند. گفته می شود یکی از نقطه‌های اساسی فروش حبه اکستازی را در آشخانه حاجیان که صاحبش مفتی تاجیکستان سید مکرم عبدالقادرزاده است برآ مانده است. فعلا ساکنین ناحیه رودکی در بازداشتگاه موقتی آژانسی نگهداری شده و شعبه تفتیشاتی ضد او با اتهام معاملات غیرقانونی واسطه‌های نشه‌دار یا ماده‌های پسیخوتراپی به مقصد به صاحبکاری کسی دیگر دادن به مقدار مخصوصاً کلان پرونده جنایی باز کرده شده است. якчанд рӯз қабл кормандони агентии назорати маводи нашаварӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон иттилоъ гирифтанд ки яке аз сокинони ноҳияи рӯдакӣ ният дорад ки миқдори махсусан калони маводи нашавари синтетики экстазиро дар байни ҷавонон дар муассисаҳои дилхушии пойтахт паҳн кунад. онҳо иттилоъ гирифтанд ки дар яке аз ошхонаҳо хариду фурӯш баргузор мегардад.